به نظرت یه نوشیدنی مقوی و سرحال کننده واسه اول صبح چی میتونه باشه؟ اسپرسو دبل، اسپرسو سینگل، نمیدونم چای سبز یا چی؟ من میخوام بهت یه نوشیدنی سرحال کننده و ریکاوری کننده برای اول صبح بهت معرفی کنم که هم در دسترس هم تقریبا رایگان برات تموم میشه. آب، بله آب، معرف حضور هستن که، اما یه نسخه شفابخش و یه نسخه لول آپ شده شو میخوام براتون توضیح بدم که فوق العاده میتونه کمک بکنه توی اتفاقات عجیب و غریب تو بدن ساختن. اونم آب فاتره. بله آب فاتر، آبی که با یه شرایط خاصی توی دمای خاصی یه سری اثرات خاص ازش آزاد میشه. اول بیا بهت رفرنس حرفم رو بگم. رفرنس و منبع حرفم روایتی است از امام صادق، امام ششم شیعیان، که خیلی جذاب. البته ما از پیغمبرم روایت‌هایی در مورد آب فاتر داریم و اهمیت‌ها اصلا جزو سبک زندگی پیغمبرمون بوده این استفاده از آب فاتر. بعد تو آب فاتر امام میفرماید که نزدیک 6-7 اتفاق جذاب و رقم میزنه. اگر یا ناشتا یا زمانی که میخوای افطار کنی، مثلا روزه‌ای، خلاصه تا زمانی که بدنت خلأ داره، یه تایم طولانی چیزی نخوردی، حالا میخوای یه چیزی مصرف کنی، اینجا مصرف آب جوشیده‌ای که ولرم شده فوق‌العاده خواهد بود که حالا بعداً بهت یاد میدم دقیقاً چطوری درستش بکنی تو انتهای ویدیو. اما اینو بدون، اولین کاری که میکنه، چون همین آب جوشیده ولرم شده رو وارد بدن میکنی، اولین کاری که میکنه معده و کبدت رو پاکسازی میکنه. اونایی که کبد چرب دارید، توده های کبدی دارید، انسداد عروق ماساریقا دارید یا هر مشکل دیگه ای، اونایی که مشکلات سوء هاضمه دارید یا غذا دیر هضم میشه یا نفخ زیاد دارید یا التهاباتی تو دستگاه گوارش دارید، حالا چه قعر دستگاه گوارش چه صدر دستگاه گوارش یعنی معده، همش رو پاکسازی میکنه، چون باید بیاد تو سبک زندگیت و میبینی اثرات عجیبشون. دیگه چی کار میکنه؟ عجیبه اگه بهتون بگم که آب جوشیده ولرم شده دندونها و لثتون رو محکم میکنه. بعضیا همش دندوناشون لقه یا هی تون عفونت میگیره تو ناحیه دهان و دندان، مشکلش رو برطرف میکنه. دندانها رو تقویت میکنه با یکی از مهمترین اتفاقاتی که رقم میزنه، چون اینه که اعصاب رو نرم میکنه، لذا اثرات فوق العاده روی فضای دهان و دندان داره. بعد یه کار دیگه جالبی که میکنه اینه که همین آب جوشیده ولرم اگه ناشتا خورده بشه یا موقع افطار، یه کار جالب دیگه ای که میکنه اینه که بعضی دیدید بوی عرق و بوی تنشون بوی نامطبوعیه یا بوی دهنشون اصلا مهم نیست الان غذا خورده یا نخورده، ناشتاست یا غیر ناشتا، همیشه بوی بدیه. یه بازه زمانی مشخصی اگر آب جوشیده یا همون آب فاتر استفاده بکنه، میبینه درست شد، چون بخش جدی از بوی بد دهان به خاطر معده و احوالات ناخوب معده است. وقتی شما معدت پاکسازی میشه برمیگرده به مدار طبیعی. دیگه چی کار ازش برمیاد؟ یکی از اتفاقات جالب، باحال و درجه یکی که جناب آب فاتر انجام میده اصلاح میگرنه، سردردهای میگرنی که چقدر هم زیاده و چقدر هم آسیبای جدی داره. میدونید یک بخش خیلی قابل توجه، یعنی به جرئت شاید بشه که بالای 80-70% سردردهای میگرنی که مزمن شده و طولانی شده، علتش به هم ریختن دستگاه گوارشه، مخصوصا معده است. بعد شما وقتی معده رو سر و سامون میدی، علت اصلی میگرنت رو سر و سامون دادی، لذا ظهور و بروزاتش، آلارمش، آژیرش که این به قول معروف مدل سردرد هست از بین میره. و اون وقتی که تو میبینید با یه آب جوشیده ولرم اینقدر اثر، بله که اثر فوق‌العاده‌ای داره. یه کار جالب و باحال دیگه ای که همین آب فاتر انجام میده و عجیباً غریباست از این قدرت این آب فاتر، تسکین کردن بیماری ها و اختلالات ژنتیکیه. تو همین روایت امام میفرماید که ژن ها یا ارق های به هیجان در اومده رو فرو می نشانه، آروم میکنه. اصلا چه زمانی بیماری های ژنتیکی از نگاه ما البته فعال میشه و اکتیو میشه و حالا آسیبزا میشه؟ زمانی که اون ژن معیوب، اون ژن ضعیف فعال بشه، زمانی که اجازه جولان دادن پیدا بکنه. آب فاتر به خاطر قدرتی که داره، حرارتش و اون قدرتش کاری میکنه که اون ژن
تحریک شده آروم بشه و یه پیشگیری جدی میده برای اونایی که احتمال اختلالات ژنتیکی، ژنتیکی ما دیابتیم، ژنتیکی فشار خونی، خب تو سبک زندگیت بیار این آب جوشیده ولرم و اثرات عجیبش رو ببین. یا مثلا یکی دیگه کارهایی که میکنه حرارت زیاد معده رو میاره پایین. بعضی از بچه‌ها یا بعضی از آقایون یا خانوما به خاطر داغی زیاد معده بیمیلن نسبت به غذا. بعد فقط کافیه یه لیوان آب جوشیده ولرم بخوره، آب فاتر، بعد میبینی حرارت معده‌اش اومد پایین، تمایلش به غذا رفت بالا. عین اله کلنگه، حرارت معده که بیاد پایین تمایل به غذا میره بالا. وقتی میبینی بیمیله بدون حرارت معده‌اش بالاست، اکثرا این مدلیه و خیلی فوق‌العاده اثر جالبی داره. بعد به یه چیزی هم که علازای ریش ربطی نداره کار را میندازه این آب فاتر، اونم تقویت چشم و بیناییه. حتما یه بخشی از ضعف‌های چشمی برمیگرده به گوارش، یعنی معده و کبد، حتما، و باید اون سامون بگیره. خب بعد اون وقت آب فاتر هم که میاد معده و کبد رو پاکسازی میکنه، لذا پیشگیری فوق‌العاده‌ای میده نسبت به بیماری‌های چشمی، از پیرچشمی و انواع اقسام دوربین نزدیکبینی ها تا اختلالات جمیع چشم. پس خیلی از این باید استفاده بکنیم و خیلی باید تو لایف استایلمون باشه. بعد جالبه وقتی شما این آب جوشیده ولرم رو استفاده میکنید، به خاطر اون حرارتی که داره، حرکتش رو روانتر و سریعتر میکنه، سلول به سلول تن رو پاکسازی میکنه. چرا؟ گفت تاکید کردم بهتون که بهترین زمان که ناشتا خوردن. چرا ناشتا خوردن؟ چون ناشتا خوردن ناشتایی کلا زمانی که بدن همه سلول‌های بدن گرسنن و آماده پذیرش رو دریافتن. حالا اگه چیز فاسد دریافت کنن، عملکرد فاسدی هم دارن. اگه چیز طیب دریافت کنن، عملکرد درستی دارن. حالا شما فکر کنید یه چیز پاکسازی کننده ای رو میفرستی تو زمانی که خلأ داره بدن، یعنی حالت ناشتا، واردش بشه، سلول به سلول تنتو پاکسازی میکنه. اینقدرم قدرتش بالاست. پس مطلقا دست کم نگیرش. این جناب آب جوشیده ولرم شده رو و نحوه درست کردنش چطوریه؟ هیچی، آبو میذاری میجوشه، یه قلک زد خاموشش میکنی، نذاری ساعت‌ها بجوشه، نمیخواد، یه قلک زد خاموشش میکنی و ازش استفاده میکنی. ازتون میخوام که حتما این ویدیوهایی که اینجا گذاشتم رو ببین و حتما اگه تجربه از اصلاح و تقویت بدنت و پاکسازی بدنت با آب جوش داری و برام بفرست.